امروز 26 اردیبهشت 1404 با حضور جمعی از دوستان عزیز از انجمن‌های زیست محیطی و فعالان حیات وحش منطقه آخرین جلسه پایش جوجه آوری هما در منطقه هارامان رو خدمتتون اعلام میکنیم. امروز خوشبختانه پرواز جوجه هما در منطقه هارامان را به چشم دیدیم و خودمون ثبت کردیم. توی تصاویر بعدی انشاءالله به حضورتون معرفی میشه. جوجه هما از لانه خارج شده و در طبیعت در حال گردش است و الان که آخرین لحظه‌ای که ما داریم تصویر تهیه میکنیم، جوجه هما در نزدیکی ما بر روی زمین نشسته و والدینشون روی آسمان در حال گردش هستن و تشکر میکنیم از این که شما همراه ما بودین و از این پروژه حمایت کردین.